بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. امروز ما شما میخوانیم که چطور ما بتوانیم در اسکیل سرور به شکل خودکار بکپ یک دیتابیس گرفته شود. اگر ما در یک کمپانی کار میکنیم و چندین دیتابیس را داشته باشیم، هر دیتابیس ما نمیتونیم که مانوالی او را بکپ بگیریم و یا هم یک نفر به خاطر از او موظف باشد که این دیتابیس ها را بکپش روزمره هر ساعت یا هر نیم ساعت بگیره که این یک کار بسیار مشکل است. به خاطر از او ما چی راه حل را داریم؟ برای راه حل از این در مایکروسافت سیکوال سرور ما یک مینتیننس پلان جور میکنیم، یک بکپ پلان جور میکنیم که اسکیل سرور به شکل خودکار بتواند که بکپ دیتابیس را بگیره. خب ما در مینتیننس پلان چندین چیز داریم. یکی بکپ تاسک داریم که توسط از ما میتونیم بکپ دیتابیس را منیج کنیم که فلان دیتابیس در کدام دایرکتری با کدام اکستنشن بکپ بگیرم. دیگه ما کلین اپ تاسک داریم که هر بکپی که 4 ساعت سرش گذشت، یعنی از 4 ساعت کهنه بود، او را اتوماتیکلی دیلیت کند. و دیگه داریم سکیجول پراپرتیز که هر 1 ساعت بعد یا هر 2 ساعت بعد روزمره بر ما بکپ گرفته شود. میایم عملی میبینیم که ما چه قسم از این استفاده میکنیم. اسکیل سرور را باز میکنیم، میایم در بخش آبجکت اکسپلورر هست منیجمنت. در منیجمنت ما میبینیم مینتیننس پلان داریم. در اینجا ما یک مینتیننس پلان داریم. ما میخوایم که یک مینتیننس پلان دیگه جور کنم. میگم سکول BKP پلان. اوکی را کلیک میکنیم. این صفحه مینتیننس پلان ماست. در ما دو چیز کار دارم. یکی بکپ دیتابیس تاسک کار دارم و یکی مینتیننس کلین اپ تاسک کار دارم. میایم اول بکپ تاسک میبینیم، دبل کلیک میکنیم سر از این. بکپ تایپ ما فول میگیریم. در درسای قبلی ما خواندیم که دیفرنشیال بکپ چی را میگه، ترانزکشنال لاگ چی را میگه. ما فول بکپ میگیریم. دیتابیس هم مشخص میسازیم که از کدام دیتابیس میخوایی اتومات بکپ گرفته شوه. من میگم که دیتابیس سکول است از مکتب. اوکی. دیتابیس ما مشخص ساختیم که از این دیتابیس ما میخوایم بکپ خود بگیریم. بعدا بکپ کامپوننت چی است؟ دیتابیس است که دیتابیس ما میخوایم بکپ بگیرم. بعدا بکپ اکسپایری است که ما نمیخوایم که ست بکپ اکسپایر شود، ایره غرض نمیگیریم. بکپ تو دسک باشه، در دسک گرفته شود. بعدا ما create backup for every database است. سب دایرکتری ما نمیخوایم که برای هر بکپ یک فولدر جدا جور شود. مادم همو یک فولدر میخوایم که تمام شون استور شود. ما میایم اینجا یک دایرکتری دارم، ما یک فولدر برای از کرییت کردیم که در این فولدر مشخص وقتی که اسکیل سرور بکپ همون دیتابیس مشخص را میگیرد، در مو دایرکتری برای ما ثبت شود. این را انتخاب میکنیم، در جای از او را پیست میکنیم. بکپ که گرفته شود اکستنشنش چی می باشه؟ اکستنشنش BAK می باشه. درست است؟ خب بکپ دیتابیس تاسک ما اینمی قصده. ما اوکی میکنیم، خلاص سیوش میکنیم. بکپ دیتابیس تاسک گرفته شد که کنکشنش لوکل است، دیتابیس سکول است، تایپ فول است. در کجا گرفته میشه؟ در دسک گرفته میشه. کمپریشن یعنی سایز بکپ که کم میشه او دیفالت است. درست است؟ خب این خوش شد.
حالا ما میخواهیم که مثلا روز 4 دفعه بکاپ گرفته شد، 4 ساعت بکاپ گرفته شد، ساعت پنجم هم که بکاپ گرفته شود، از مو بکاپ ساعت پنجم میمونه دیگه. از او پیش که 4 بکاپ گرفته شده، یعنی کهنه‌تر از 4 ساعت که باشه، 4 ساعت که سرش گذشته باشه، او را اتوماتیکلی سیستم بر ما دیلیت کنه. او را چه قسم ما تنظیم میکنیم؟ به خاطر از اون ما مینتیننس کلینینگ تاسک انتخاب میکنیم. درست است؟ آرو را میگیریم، سر مینتیننس پلان میندازیم، سایزده سر از دبل کلیک میکنیم، ما میگیم بکاپ فایل، ما بکاپ میگیریم که بعد از او با بخوایم که دیلیت کنیم، باز در دیلیت فایلز of the following type چی انتخاب میکنیم؟ بکاپ فایلز انتخاب میکنیم که ما بکاپ فایلز دیلیت میکنیم. کنکشن چی است؟ لوکال است. اگر کنکشن لوکال نباشه ما نیو کلیک میکنیم، اگر کنکشن در سرور باشه باز اینجا ما کنکشن نو تنظیم میکنیم. بعدا در کدام فولدر است فایل های بکاپ سایسته و فایل اکستنشن چی است؟ میگم بکاپ فایل ها در اینی فولدر است و اکستنشنش BAK است. هر فایلی که در اینی دایرکتری اکستنشن BAK داشت و از 4 ساعت کهنه تر بود، 4 ساعت سرش گذشته بود، او را اتومات دیلیت کن. سایسته delete files based on age of the file of a task at runtime. سایسته یعنی ایجش منظورش است که ایجا ما انتخاب میکنیم که 4 ساعت سرش گذشته باشه دیلیت شو و بکاپ ها، یا 4 روز یا 4 ویک مانت ایرز. من میگم هر 4 ساعت یا 8 ساعت که سرش گذشت او اتوماتیکلی دیلیت شوه و بکاپ نو بجای خود ببانه. اوکی میکنه. ای هم شد مینتیننس کلین اپ تاسک ما جور شد. سایسته کلین اپ دیتابیس بکاپ فایل کلین میکنه older than 8 hours، یعنی 8 ساعت که سرش گذشته باشه او را اتومات دیلیت میکنه و بکاپ نو با خود نگاه میکنه. قسمت سومی ما داریم که چطور ما ای را اسکیجول کنیم که هر ساعت بعد یا هر 2 ساعت بعد ای را میگیره. ریکرینگ ما میگیریم که اکرینگش تکراری باشه. درست است. باز ما فریکونسی داریم که ما میگیم که فریکونسی از دیلی باشه، هر یک روزی ریکرز شوه. درست است. بعدا ما فریکونسی داریم که اینجا اگر ما ویکلی انتخاب کنم، در ویکلی میگه که مثلا یک روزی ریکر شوه دیتابیس تایپ. صحیح؟ یعنی سایکل واری. من میگم نه، هر روز یک دفعه شوه. صحیح؟ ریکر every one day، هر روزی ریکرینگ بیایه. بعدا ما دیلی فریکونسی داریم که دایی مثلا میگه که 12 صبح که می بود یک قسمی بکاپ بگی. ما میگیم نه، 12 صبح. چرا؟ یعنی ما چاشتمه ایجا اگر بکاپ گرفته شوه، درست است، صرف دم 1 ساعت در 24 ساعت گرفته میشه. ما میگم نه، هر ساعت برای ما بکاپ گرفته شوه، از 12 AM شروع شوه تا 11:59 PM برای ما بکاپ گرفته شوه، هر 1 ساعت بعد گرفته شوه. استارتینگ دیتش چی است؟ استارتینگ دیتش مطلب است که از همین روز شروع شوه بکاپش، و اند دیتش چی باشه؟ من میگم نه، اند دیت نداشته باشه، با لانگ ترمی استفاده شوه، نو اند دیت میگم. اوکی میکنیم. خلاص مینتیننس پلان ما به خاطر بکاپ گرفتن خودکار یا اتومات جور شد. حالا اگر اینجا ببینیم، اینجا
فولدری است که بکاپ دی گرفته میشه، چون 1 ساعت زیاد وقت است در ویدیو ما نمیتونیم منتظر 1 ساعت شویم. ما ایره چطور تست کنیم که بکاپ پلان جور است، درست کار میته یا نمیته. رایت کلیک میکنیم، در مینتیننس پلان میایم، سکول بکاپ پلان میگیریم، رایت کلیک میکنیم، اکزیکیوت کلیک. اگر نتیجه سکسس بوده بفهمین که بکاپ پلان ما هم جور است. استیتس سکسس آمد، کلوز. درست است. اینجا ببینیم یک بکاپ دیتابیس دیگه بر ما گرفته شد. این بود بکاپ پلان ما که ما چطور بتونیم به شکل خودکار در اسکیل سرور بکاپ دیتابیس های خود را بگیریم. اگر چینل ما را سبسکرایب نکرده باشین، چینل ما را سبسکرایب کنین، آیکن بیل را پرس کنین تا از درس‌های آینده با خبر باشین.